حامی آموزش کودکان و جوان شما را به دیدن این برنامه دعوت می‌کند. دورنا. سلام، عرض ادب و خسته نباشین خدمت عزیزان. امیدوارم که روز و روزگارتون خوش باشه به یاری خدای بزرگ. با برنامه دیگری از تخت سیاه در پلتفرم سینماک در خدمت شما دوستان عزیز و گل هستیم. من مهرنوش دارا، مدرس بازیگری کودک و نوجوان، امروز با یک مهمان دیگر در خدمت شما عزیزان گل توی خونه هستیم. ما فیلماتون روز به روز به دستمون میرسه و میبینیم و کیف میکنیم و لذت میبریم و من ایمان دارم شما، بله شما گل دختر دوست داشتنی، شما گل پسر زیبا قطعاً آینده درخشانی خواهید داشت در حرفه بازیگری. خب بریم با مهمون گلمون یه سلام علیکی بکنیم. خوبی باران جان؟ بله. خیلی خوش اومدی. ممنون. میخوای خودتو معرفی کنی به بچه های گل توی خونه؟ سلام بچه ها، من باران گرشاسبی هستم. خیلی دوست دارم پیش خانم مهنوش دارا هستم، ازشون تشکر. خیلی ممنونم، خیلی خوش اومدی باران جون. ممنون. دوست داری بازیگری رو باران؟ خیلی دوست دارم. خیلی یعنی چقدر؟ خیلی زیاد. خیلی زیاد. چی بهت بدن بازیگری رو میدی به ما دیگه انجامش نمیدی؟ هیچی. اصلا امکان نداره. خب باران جان یکی از هنرجوهای خیلی خوب کلاس های ما هستن که تا به الان تجربه فیلم کوتاه، تئاتر رو داشتن و فکر میکنم هول و هوش 2 سالی هستش که 2 سال خورده‌ای که در کنار ماه، ولی طبق همون چیزهایی که توی قسمت قبل، توی یکی از قسمت‌های قبل خدمت شما عزیزان عرض کردم، گاهی پیش میاد که اون شرایط هنوز برای بچه‌ها فراهم نشده که بر اساس توانایی‌هایی که دارن وارد دنیای حرفه‌ای بازیگری بشن، یعنی در پروژه ایفای نقش کنن. الان باران کاملا آماده است که ورود به پروژه ها رو داشته باشه، بازی کنه در نقش های خیلی خیلی قدرتمند و قوی در پروژه سینمایی، تلویزیونی، تئاتر. در حال حاضر که مشغول کار تئاتر هست و باران یکی از بازیگر بسیار خوب کلاس های ماه، اما همونطور که عرض کردم گاهی پیش میاد که شرایط مهیا نمیشه برای بچه ها که وارد دنیای بازیگری بشن. حالا گاهی از نظر فیزیکی با شرایط نقش و پروژه یکی نیستن، گاهی مواقع کیفیت بازی یا جنس بازی یا متفاوته و به قول معروف باید زمانش برسه. اما مثل باران باید شما عزیزان گل توی خونه هم ناامید نشین، ادامه بدین به راهتون، تلاشتون رو بکنین، تمرین کنین، هرچه بیشتر پیشرفت کنین از نظر قواعد کاری و قدرت بازیتون بهتر بشه، زمان بیشتری رو آموزش ببینین، زمانی که ورود میکنین به حرفه بازیگری قطعاً هیچ کارگردانی دلش نمیاد که از قدرت و کیفیت بازی شما بگذره و بیشک آینده رو برای خودتون رقم خواهید زد و موفق خواهید بود. باران جان تا به الان چند جا رفتی تست دادی؟ من چند باری رفتم. اولین تستم که شما منو فرستادیم برم خیلی خجالتی بودم، ولی تست بعدیش که رفتم یکم خجالتم آب شد، میتونستم حرف بزنم. و راحت تر اتود زدی؟ بله راحت تر اتود زدم و برای فیلم شیشلیک قبولم کردن یه بار. توی فیلم سینمایی شیشلیک هم شما این تجربه بازی داشتی، درسته؟ و همینطور که باران به نکته خوبی اشاره کرد، زمانی که بچه‌ها تازه شروع کردن به کار و میرن تست بدن، تست خیلی مهمه برای ورود به بازیگری، خیلی مهمه. مراحل اولیه برای بچه‌ها خیلی سخته، خیلی فشار شدیدی روشونه برای اینکه بتونن درست تست بدن، بتونن با پروژه
هماهنگ بشن، بتونن از پس بازی بر بیان که بتونن برای اون نقش یا اون پروژه انتخاب بشن. ولی خب همین ها هم تجربه های بزرگیه، همینه که با چشم خانواده ها نمیاد. هر یک تستی که بچه ها برای ورود به کار حرفه‌ای میدن خودش یک قدم بزرگه، یک شناخت از یک موقعیت شناخته نشده است برای بچه ها. زمانی که تست میدن این قبحه براشون میریزه و هی مسلط‌تر میشن. خب به هر حال همونجور که خود باران اشاره کرد، یک کوچولو اوایل خجالتی بود ولی الان به هیچ عنوان خجالتی نیست. پس ما نتیجه میگیریم گذشته از اینکه به دنیای بازیگری خیلی علاقه‌مندی، دوستش داری این حرفه رو و به هر حال میگی حاضر نیستم این حرفه رو با هیچ چیزی عوض کنم و تمرین و تلاش میکنی برای اینکه برسی بهش و خیلی هم پیشرفت کردی. در حال حاضر هم داری تئاتر تمرین میکنی برای اجرا. همونطور که باران عزیزم به نکته خیلی خوبی اشاره کرد، اینکه تست بازیگری اوایل خیلی خجالت میکشید برای اینکه تست بازیگری بده. خب این هم یه چیزی هستش که خیلی نامشخصه. تو هر پروژه هر گروهی به یه شکلی تست میگیره از بچه‌ها. یکی بداهه با بچه‌ها کار میکنه که ما در مورد این قضیه هم صحبت کردیم. یکی یک متنی رو میدن به هنرجو اون لحظه به عنوان بازیگر بخونه، توی همون نقش آمادگی پیدا کنه و اتود بزنه و گاهی هم امکان داره که با بچه‌ها به طور بداهه شروع کنن به کار کردن. یعنی اصلا نامشخصه. یه موقع حس بهشون میگن بچه‌ها بازی کنن. حالا برای اینکه بتونیم این موضوع رو خیلی دقیق‌تر بهش بپردازیم که خیلی هم مهمه البته، چون تست دادن برای بچه‌ها میتونه مسیر کاری بچه‌ها رو انتخاب کنه. یعنی حتی از بازی بعد هم زمانی که به پروژه معرفی میشه خیلی مهمتره، چون اونه که انتخاب میشن بچه‌ها برای اینکه بتونن توی این پروژه کار کنن یا کار نکنن. بنابراین باران گفتش که تستای اولی که میداد خیلی خجالت میکشید. درسته خیلی استرس داشتی، خیلی فشار روت بوده، ولی الان همش با موهام بازی میکردی. موهات بازی میکردی، نشون میدادی با رفتارها، با زبان بدن نشون میدادی که استرس داشتی و گاهی هم یادمه که مخالفت میکردی برای اینکه بری برای تست، ولی الان نه، خیلی خوب برخورد میکنی. حالا ما برای اینکه به عزیزان گل توی خونه هم یک سری از شرایط تست دادن رو توضیح بدیم، باهاش آشنایی پیدا کنن و اینکه ببینید با آموزش درست دیدن و آکادمیک بچه‌ها چطور میتونن از پس کار بر بیان و واقعا بازیگری ربطی به استعداد نداره، اکتسابیه، همه میتونن آموزش ببینن، درست مثل درس خوندن، مثل خوندن نوشتن. بنابراین همه عزیزان میتونن یاد بگیرن. حالا ما بچه‌هایی که تازه شروع به کار کردن رو بعد از اینکه باران جان تستشون رو زدن، اتود زدن، خواهش میکنیم که بیان اینجا یه اتود بزنن. شما تفاوت بازی بچه‌ها رو کاملا اینجا میتونین با هم متوجه بشین که این خیلی نکته مهمیه که ما داریم بهش اشاره میکنیم که شما عزیزان هم متوجه بشین که قطعاً با آموزش درست دیدن، با تمرین و تکرار شما هم میتونید موفق باشید. همونطور که قبل داشتیم صحبت میکردیم در رابطه با تست دادن برای ورود به کار سینما، تلویزیون و تئاتر، زمانی که بچه‌ها برای پروژه معرفی به کار میشن، گروه کارگردانی از بچه‌ها تست میگیرن. گاهی همونطور که عرض کردم تست رو میگن خودتون چه اتودی آماده دارین، از بچه‌ها میخوان که اون لحظه اون اتود رو اجرا کنن. گاهی هم نه، بعضی از پروژه ها با بچه‌ها به صورت بداهه کار میکنن، اون لحظه چند تا حسو بهشون میگن، ازشون اتود میخوان و میگن بازی کنین، اینطوری هی فضا رو براشون تغییر میدن. حالا ما میخوایم به خاطر اینکه شما دریافت بهتر و دقیق تری از این ماجرا و موضوع داشته باشین، با باران عزیز این فضا رو براتون بازسازی کنیم. ما الان دکور رو عوض کردیم برای اینکه باران مثلا باران جو شما اینجا بگید، شما مثلا منو نمیشناسی، خب
اومدی یه دفتر سینمایی، اینجا یک دفتر سینمایی که شما اومدی تست بدی. منم نمیشناسی، منم شما رو نمیشناسم. شما برو بیرون، من صدات میکنم، میگم نفر بعدی شما میای اونجا میستی، خودتو معرفی میکنی به من و با این دوربین هر موقع من گفتم شروع میکنی به بازی کردن. اول اتود خودت رو میزنی، خب که یه ذره به قول معروف گرم بشی و بعد اتود بداهه رو میزنی. باشه؟ آماده ای؟ بچه یه دست برای باران بزنی. متشکرم. خب باران جان شما بفرمایید بیرون. آماده ای عزیزم؟ بچه ها لطفاً دقت کنین به لحظه توضیحاتی که ما میدیم. این توضیحات خیلی مهمه. خب باران، من هر زمان که گفتم نفر بعدی بیاد تو، شما لطفاً بیا. خب بچه ها لطفاً نفر بعدی رو بگین بیان داخل. سلام. سلام. به چه دختر نازی. خوبی عزیزم؟ اسم چیه شما؟ باران. فامیلی چیه باران جان؟ گرشاسبی. چند سالته؟ 7 ساله. اونجا بیس لطفاً. باران جان چند وقت داری دوره بازیگری میبینی؟ کلاس رفتی، نرفتی، کار کردی، نکردی؟ من معلم کلاس بازیگریم خانم مهنوش دارا و کلاس بازیگری میرم. چند وقت کلاس بازیگری میری؟ از 6 سالگی میرم. 6 سالگی میری. الان 8 سالته؟ 7 سال. 7 سالته. خب باران جان تا حالا کار کردی؟ کاری کردی تا حالا؟ بازی کردی جایی؟ تئاتر، سینما، تلویزیون؟ کجا برای من بگو؟ من یه فیلم شیشلیک بازی کردم. فیلم سینمایی شیشلیک بازی کردی. خب باران اتودی داری برای ما بزنی؟ برای اتود آماده کردم. یه اتود آماده کردی. پس من هر زمان به شما گفتم 3 2 1 حرکت، لطفاً شما به این دوربین نگاه کن و شروع کن به بازی کردن. دیگه به منم نگاه نکن. باشه؟ شاید من لازم باشه که بیام توی اتودت، شایدم نیام، ولی اصلا به من نگاه نکن، من اینجا نیستم. با این دوربین شما شروع کن به بازی کردن. آماده ای عزیزم؟ استرس که نداری؟ 3 2 1 حرکت. من همیشه دوست داشتم پیش مادرم زندگی کنم. اصلا معنی نامادری رو نمیفهمم. آخه یعنی چی؟ همه میگن فرقی نمیکنه، عین مامان مادره. بابا ازش مثلا معلومه نامادری. کجا عین مامانمه؟ نه اسمش، نه رفتارش و نه اخلاقش. خدا جون چرا بابام نمیذاره من برم؟ خب باران جون خیلی خوب بود، مرسی. یک بار دیگه شروع کن از اول. باشه؟ بس. یه ذره مسلط‌تر. خیلی خوب داری بازی می‌کنی، صدات بلندتر. خیلی خوب به دوربین داری بازی میدی. دوباره آماده ای؟ دستتو به هم نگیر، راحت باش، با دستات هم بازی داشته باش. آماده؟ 3 2 1 حرکت. من همیشه دوست داشتم پیش مادرم زندگی کنم. اصلا معنی نامادری رو نمیفهمم. آخه یعنی چی؟ همه میگن فرقی نمیکنه، عین مامانته. بابا ازش مثلا معلومه نامادری. کجاش عین مامانمه؟ نه شکلش، نه رفتارش و نه اخلاقش. خدا جون چرا بابام نمیذاره من برم پیش مامانم؟ خب من دوست دارم پیش مامانم باشم. مثلا این بابا رو دوست نداره، چرا نمیذاره برم پیش مامانم؟ باران چرا گریه میکنی؟ ادامه بده به بازی. دلم برای مامانم تنگ شده. چند وقت مامانتو ندیدی؟ خیلی وقته. خب چرا نمیری ببینیش؟ بابام نمیذاره برم. چرا مامان بابا جدا شدن؟ نه. نه؟ نه؟ خب پس چرا نمیتونی ببینیش؟ بابام نمیذاره. مامانت قهر کرده؟ نامادریت اذیتت میکنه؟ آره؟ مطمئنی؟ آره؟ میخوای من با بابات صحبت کنم که اجازه بده شما بری مامانتو ببینی؟ بله؟
اما من به بابات گفتم نذاره مامانتو ببینی، چرا؟ چون دوست دارم. الان که فهمیدی میخوای چیکار کنی؟ ها؟ نگام نکن، حرف بزن بارا. نمیخوام حرف بزنم. مگه دست خودته که نمیخوام حرف بزنم؟ بله. بله نداریم؟ دست خودم. باز پر رو بازی درجه دیگه نمیذارم بری مامانتو ببینی ها. دوست دارم پر رو بازی در بیارم. اینقدر پر رو بازی در تا دیگه از روی مامانت خبری نباشه ببینی. دوست دارم پر رو بازی در بیارم. اصلا به تو چه ربطی داره؟ همینطوری پر رو بازی در تا دوباره تو بشینی گریه کنی منم اینجا بهت بخندم. دوست دارم. منم دوست دارم نظرم تو مامانتو ببینی. منم دوست دارم به بابام بگم منو ببر پیش مامانم، منم میبره. نمیبره، به حرف من بیشتر گوش میده. مگه تو کی؟ بابا منو بیشتر تو دوست دارم. تو که هیچ کس نیستی، من دخترشم. منم زنشم. هه. تو نامادری منی. هستم، آره هستم، به خاطر همینم نمیذارم مادرتو ببینی. اصلا هم از ریختت خوشم نمیاد ولی میخوام بچزونمت، نمیذارم بری مامانتو ببینی. دختری لوسی بی تربیت میذارم تو دهنت ها. مرسی کات. خب مرسی باران، آفرین، خیلی خوب بود، خیلی خوشم اومد از بازید. من معمولا خیلی دوست دارم که بچه‌ها وقتی باهاشون بداهه کار میکنین، به خصوص زمانی که یک اتودی رو از پیش تعیین شده آماده داشتن، وقتی باهاشون بداهه کار میکنید بر اساس اون فضا، اون اتود با ما همراهی میکنن و همکاری. این خیلی اتفاق خوبیه که وقتی یه قراردادی تعیین شده از قبل و ما بداهه وارد میشیم و باهاشون کار میکنیم، یکی از درسای مهم کلاسمونه. بچه‌ها با ما بداهه میان و ببینین چقدر دقیق تره، چون حس در آن داره اتفاق میفته، در لحظه مجبوره با اون فضایی که پیش اومده همراهی کنه. علل خصوص البته این مستلزم اینه که بچه‌ها آمادگی این شرایط رو داشته باشن. خب ما الان هم باران اتود از پیش تعیین شده شو زد، هم بداهه شو، اما ما یک اتود دیگری بداهه بر اساس اون فضایی که انگار باران اومده از ما به ما داره تست میده توی دفتر سینمایی، بر اساس اون فضا یک اتود بداهه دیگری رو کار میکنیم با باران. باران آماده ای؟ منم نمیدونم. آخرش بداهه گفتم. بداهه گفتی، بله. من نمیدونم الان چه حسی میخوام بهت بگم. شما دوباره مجدد برگرد بیرون، انگار دوباره اومدی تست بدی، یا میخوای ادامهش رو بریم مثلا؟ درم بیرون بری بیرون برگردی. خب برو بیرون برگرد. خب آماده ای باران؟ ما بر اساس همون فضا سازی که دفتر سینمایی بوده و داریم از بچه‌ها تست میگیریم ادامه میدیم، اما این دفعه از اول با باران به طور بداهه کار میکنیم. باران آماده؟ 3 2 1. بچه‌ها نفر بعدی رو بگیم بیاد داخل لطفاً. سلام. سلام. چطوری؟ خوبه. چند سالته؟ 7 سالم. 7 سالته. اسمت چی عزیزم؟ باران. باران. باران لطفاً اونجا بایست. خوبی؟ بله. استرس نداری؟ نه. باران دوره دیدی دیگه قطعاً؟ بله. کارم خیلی کردی؟ زیاد. بله. کار کردی؟ تئاتر، سینما، تلویزیون؟ فیلم شیشلیک، تئاتر. فیلم شیشلیک و تئاتر کار کردی. باران من زمانی که از شما دارم تست میگیرم لطفاً به این دوربین نگاه کن و من هر حسی رو که میگم بدون دیالوگ به این دوربین بازی بده. میتونم این ور اون ورم برم؟ نه، همونجا بایست و به این دوربین نگاه کن و بازی بده. باشه؟ الان شروع کن. این دوربین اذیتت کرده، یک شخصی، یک فردیه، شروع میکنی بهش نگاه کردن، ناراحت شدن، از دستش ناراحتی، شدت ناراحتی تو از کم ببر به بالا. هر موقع من دستم رو آوردم بالا، شما این کنار میبینی حالت دست منو دیگه، شدت ناراحتی تو بیشتر کن. آماده؟ یعنی به حد گریه برسه؟ به حد گریه برسه. 3 2 1 حرکت.
حستو قطع کن برو تو خنده. حستو قطع کن برو تو ترس. پشت سرتو مواظب باش. بیشتر از بالا سرت میترسی؟ زیر پاد یهو تکون نخور. پشت سرت. به دوربین نگاه کن. یه بچه‌ای رو داری مسخره میکنی. دیالوگ میتونی بگی؟ به دوربین نگاه کن. داری مسخرهش میکنی. لباسشو، سر وضعشو. دوربین رو نگاه کن، صاف بایست. یه سرت درد میگیره. شدتشو ببر بالا. بیشتر. دیالوگ نداشته باش اما آوای درد رو داشته باش. بیشتر. شدتش بیشتر میشه. هیچ حسی نداشته باش. استرس داری. خیلی متشکرم باران، مرسی. بچه‌ها لطفاً باران تشویق کنین. خیلی ممنونم باران جان، مرسی. ما توی سینما، تلویزیون و تئاتر حرفه بازیگری یک شغل هنری است که من همیشه میگم و سن توش معنایی نداره. بنابراین فقط زمانی که با کودکان کار میکنن زبان حرف زدن با بچه ها متفاوته. در غیر تمام قواعد حرفه‌ای همون قواعدی که با بزرگسالا کار میشه، همون آفیشه، همون تایم، همون شرایط کاری، هیچ فرقی نمیکنه. و اینکه خب گاهی لازمه که با بچه‌ها جدی برخورد کرد، جدی برخورد میشه. کار سختیه، به راحتی نمیشه بهش نگاه کرد. گاهی فشارهایی که توی کار برای بچه‌ها به وجود میاد، توی کلاس‌ها ما این فشارها رو براشون به مراتب ایجاد میکنیم که میدونیم توی کار سکوته، توی کار تحمل کردن، صبوری، تکون نخوردن، تمام اینها و شرایط سخت کاری رو ما برای بچه‌ها تکرار میکنیم، تفهیم میکنیم. من تست اولم رو خیلی به عنوان یک دستیار خنده‌رو در واقع حالا صحبت کردم. تست دومم رو به عنوان یک آدم جدی که واقعا همینطور هست، خیلی با بچه‌ها جدی برخورد میشه. گاهی عمدتاً با بچه‌ها تلخی میکنن برای اینکه اصلا میخوان ببینن چه تأثیری رو اون بچه میذاره، نه اینکه بنده خدا مسئله‌ای داشته باشن، به خاطر اینکه شرایط کار ایجاب میکنه این مسائل رو. خب باران عزیزم، مرسی بابت اینکه اومدی. خیلی خوشحال شدم اینجایی. باران هنوز ورود نکرده به دنیای حرفه‌ای بازیگری از بابت اینکه کاری انجام بده. تئاتر داره کار میکنه، کار کوتاه کار کرده، یه حضور توی یک فیلم سینمایی داشته و تجربه کسب کرده فضای حرفه‌ای کار رو. اما بازی که بگیم نقشی که بتونیم ازش نام ببریم و بتونیم صحبت کنیم در موردش یا مرور خاطرات کنیم در رابطه با این کار نبوده. ولی من خیلی تبریک میگم به باران، خانواده‌اش و بچه‌هایی مثل باران که با صبوری و ایمان به خودشون تلاش میکنن، ادامه میدن و تمرین میکنن تا اینکه زمانش برسه. و من ایمان دارم که قطعاً بچه‌ها موفق خواهند شد. من ایمان دارم باران تو به زودی زود در یک کار بسیار خوب، بزرگ و درخشان بازی خواهی کرد. بله. البته ما در قسمت‌های بعد حتما خدمتتون اعلام میکنیم عزیزی که بعد از 4 سال مشغول به کار شده. باران جان، اگر صحبتی با بچه‌های توی خونه داری لطفاً با این دوربین صحبت کن در مورد اینکه چی کار باید بکنن توی بازیگری. اگر نکته‌ای داری بهشون بگو حتما. بچه‌های توی خونه، اگه کسی از شما های این کار بسیار خوب و ول کرده و رفته، اولش انگار سخت میاد ولی خیلی این شغل خوبه. من از معلم
مهربونم. خیلی مرسی. تشکر میکنم. عزیزم. بچه های توی خونه اگر خواستیم بیاین بازیگری فقط بیاین پیش خانم مهنوش دار. خیلی ممنونم ازت. مرسی عزیز دلم، خیلی دوستت دارم. مرسی که تا به الان با ما همراه بودین در بی عزیزم پیش من. باران جان مرسی که دعوت ما رو پذیرفتی و در این برنامه اومدی. ممنونم بابت اتودهای زیبایی که زدی. با این دوربین میتونی با بچه ها خداحافظی کنی. بچه های توی خونه من خیلی خوشحالم به اینجا رسیدم. خدا نگهدار. خداحافظت. خداحافظ عزیزم. خداحافظ. ما میریم یک بخشی رو میبینیم و در ادامه با شما عزیزان هستیم. فعلا. دستگاهش بزن و زود بیاد. خب حالا من میخوام از همونطور که عرض کردم یکی از بچه‌هایی که دوره ندیدن یا تازه شروع کردن به دوره دیدن در کلاس‌های بازیگری خواهش کنم که بیان بالا. همونطور ما ازشون همون فضا سازی تست گرفتن رو با بچه‌ها کار کنیم و شروع کنیم تست گرفتن. خب عزیز دلم آماده ای؟ بله. بفرمایید بچه تشویقشون کنین لطفاً. خب یک کوچولو میخوای عقب تر بری یه ذره، خیلی کم عقب. بیا این ورسا یک کوچولو برو عقب. آفرین مرسی. خوبه الان؟ خب اسم تو یه بار دیگه خودتو لطفا معرفی کن. سبحان قدرتی هست. سبحان قدرتی. سبحان جان چند سالته؟ 10 سال، 8 سال؟ نمیدونم. اشکال نداره. منم یه وقتی یادم میره چند سالم. سبحان تصور میکنیم که اومدی دفتر سینمایی تست بدی، خب برای اینکه بازیگر شی و یه نقشی رو بازی کنی. من الان میگم که اول با هم به طور بداهه بچه‌ها لطفاً گوش کنین، سکوت کنین، گوش کنین. به طور بداهه شما دوربین برادر داری؟ بله. خواهر یا برادر؟ من فقط برادر داری. شما طالب برادر بحثت شده؟ بله. سر اینکه وسایل همدیگه رو برداشتین و حالا شما تصور کنین این دوربین برادرتونه. خب یه چیزی که خیلی روش حساسی و دوستش داری رو برداشته، خرابش کرده. حالا اسباب بازی، وسیله شخصی، لباس، نقاشی، خودکار، هر چیزی که قبلا یا برات اتفاق افتاد یا فکر می‌کنی بهش علاقه‌مندی و دوست داری. خب ایشون برادرتونه، برداشتن، خراب کرده. الان میخوای بهش اعتراض کنی با ناراحتی، با عصبانیت که چرا بی اجازه دست دادی، اصلا چرا برداشتی؟ چشم. آماده ای؟ ما همیشه تا 3 2 1 حرکت نگفتیم نباید شروع کنی. خب آماده؟ بچه‌ها دقت کنین لطفاً. 3 بچه‌ها توی خونم لطفاً دقت کنن و تفاوت باران که دوره دیده و کار کرده به طور حرفه‌ای و تفاوت اسم چی بود عزیزم؟ سبحان جان. بله. و تفاوت سبحان رو ببینید. قطعا شما هم با تمرین همه از این ابتدا شروع میکنن و به یک انتهایی که گاهی نامعلومه و خیلی راه داره برای اینکه به هدف برسن پیش میرن. خب سبحان آماده؟ بله. 3 2 1 حرکت. چرا خودکار منو برداشتی؟ به دوربین نگاه کن. ادامه بده. دیالوگ بگو. چرا خودکار منو برداشتی؟ بی اجازه نباید دست میزدی. بی اجازه نباید دست میزدی. مثلا این چه کاری بود که کردی؟ این چه کاری بود که کردی؟ مثلا داره میگه دوست داشتم.
اصلا من دوست داشتم دوربین رو نگاه کن، من دیالوگ میگم شما فرض کن برداشتم، دوست داشتم برداشتم. مگه تو وسایل منو بی اجازه بر نمیداری؟ من باهات شوخی میکنم. خب منم شوخی کردم. چطور تو شوخی میکنی من ناراحت نشم، اما من شوخی میکنم تو میخوای ناراحت شی؟ آره. پس تو هم ناراحت شو، چیکار کنم؟ الان من برداشتم، خوب کاری هم کردم، باشم دلم میخواست بردارم، اصلا هم شوخی نکردم، بر قصد برداشتم تلافی کنم. اشتباه کردی. خب اصلا اشتباه کردم، دوست داشتم اشتباه کنم. خیلی کار بده. میدونم، ولی تو هم این کارو کردی. فکر کنم تو هم خیلی کار بدی کردی. من حواسم نبود. خب منم حواسم نبود اگه اینطوریه. الان چی میگی؟ اومدی تو اتاق من وایسادی داری منو نگاه میکنی؟ میشه بری من به کارم برسم؟ آخه چون خودکارم رو برداشتی. خودکارتو برداشتم، شکوندم، خراب کردم. الان میخوای تو صبح وایسی اینجا من نگاه کنی بگی خودکارم برداشتی، خودکارم برداشتی، خودکارم برداشتی، خودکارم هست. چی کار کنم؟ برداشتم دیگه. میگفتی این چیه؟ چی؟ میگفتی این چیه؟ میگفتم این چیه یا ازت اجازه میگرفتم؟ دوست ندارم اجازه بگیرم، همونجوری که تو عروسکی منو برداشتی ازم اجازه نگرفتی. خب مرسی، دست بزنیم بچه‌ها برای صبحان. مرسی صبحان جان. الان دوست داشتی؟ بله. علاقه داری به بازیگری؟ بله. خب تا حالا دوره ندیدی صبحان؟ دوره بازیگری ندیدی دیگه، درسته؟ نه. خب ما الان میتونیم در همین یه تایم کوتاه تفاوت بچه‌هایی که دوره بازیگری دیدن به طور آکادمیک و تفاوت بچه‌هایی که دوره‌ای ندیدن، بچه‌ها لطفاً سکوت، دوره‌ای ندیدن رو با هم ببینیم. قطعاً همه از یک ابتدای شروع میکنن که اصلا هیچ اشکالی نداره چجوری در چه حد و لولی هن. ولی قطعاً با تمرین، تلاش و تکرار پیش میرن. من با صبحان وارد دیالوگ شدم. ما همین تمرین رو در ابتدای کار شروع کردن بچه ها حتما باید انجام بدیم. زمانی که شروع میکنه بچه به دریافت کلاس های بازیگری، درس ها، شما باید باهاش کار کنین. این یک روش درستیه برای که بچه بتونه بداهه رو دریافت کنه، چون هم داره میبینه، هم میگه، هم میشنوه بر اساس موضوعی که بهشون گفتیم. بنابراین خیلی این تمرین با بچه ها مهمه که یک موضوع رو میدین، حس رو میگیم. مثلا من گفتم برادرت یا خواهرت یک وسیله تو برداشته، حس اینه که ناراحتی، عصبانی چرا این کار کرده، و فضا هم که فضای خونه است، موضوع هم که مشخص شده. بر اساس این موضوع ما شروع میکنیم با همدیگه دیالوگ گفتن که بچه مسلط بشه بر اینکه بتونه چجوری باید دیالوگ بداهه بگه و با ما کار کنه. هم دیالوگای منو میشنوه، اگر یه روزی تو این نقشی که قراره من بازی میکنم بازی میکنه بیسته، هم دیالوگا رو داره میشنوه، هم داره جواب میده. قطعاً اگر ما تایم بشیم و بیشتر ادامه میدادیم، صبحان خیلی فرسر، سریعتر و با دیالوگ های بیشتری شروع میکرد با ما همراهی کردن. بنابراین این هم یکی از تمرینات مهمه و تفاوت بچه‌هایی که دوره دیدن آمادگی دارن و بچه‌هایی که ندارن. خب صبحان، حالا یک بار دیگه مثلا شما میری بیرون، دوباره برمیگردیم، ما میخوایم تست بدی دوباره برای بازی. خب البته که قبلا هم در رابطه با دیالوگ و اتود و اینها توضیح دادیم که اتود یعنی این تیکه‌ای که بچه‌ها از نظر حسی بازی میکنن، دیالوگ هم همین صحبت عامیانه‌ای که ما در واقع با هم داریم روزمره بهش میگن دیالوگ. اینو برای بچه‌های عزیز توی خونه میگن. خب صبح آماده ای؟ بله. شما میتونی بری بیرون دوباره. برگرد بیرون. چشم. مرسی. یه دست برای صبحان بزنیم بچه‌ها. خب آماده ای؟ یک بار دیگه بیا. الان من حسایی که بهت میگم، عضلاتتو شل کن، راحت وایسا، دستتو بده پایین، راحت، سرتو صاف کن. بیا شما حسایی که من میگم شما به دوربین نگاه کن، انجام بده، بی دیالوگ. بفرما. چشم. مرسی. راحت باش، راحت راه برو. یه کوچولو عقب‌تر. یه ذره. مرسی، آفرین. ببینین الان بار دومی که صبحان اومد، چه توی ورودش، چه توی ایستایش، توی جایی که ما کیو گذاشتیم به ایسته،
همین در عرض چند لحظه، از چند دقیقه، شاید کمتر از 5 دقیقه، از سری اول تا سری دوم خیلی راحت تر اومد تو صحنه، خیلی راحت تر جاشو پیدا کرد. اینا تفاوت بچه هایی که دوره دیدن و ندیدن. این انقباضی که الان تو عضلات صبحانه طبیعیه، برای اینکه برای شاید بار اول داره اجرا میکنه. ما تمام انقباض ها رو به مرور زمان از بین میبریم. بچه ها مسلط میشن. شما اگه دقت کنیم که شونه صبحان منقبضه، یه طرفش همه عضلات الان دارن فشار میارن، جمع شدن، الان تمرکز به هم ریخته. ولی همین که بچه ها آماده این هستن که اون لحظه بلافاصله بیان برای اجرا، با علم بر این که هیچ چیزی چندان از بازیگری نمیدونن و تمرین نداشتن، این خودش خیلی قدم بزرگیه که در مورد اینم ما در جلسات اول برنامه تخت سیاه صحبت کردیم که خیلی مهمه بچه ها از نظر اجرایی سریع ارتباط بزنن، یعنی بازدهی رو داشته باشن از نظر فضای اجرایی. خب صبحان جان، الان شما به دوربین نگاه کن، اخم کن، اخم به شدت. تا حالا به کسی اخم کردی دیگه؟ قطعا به برادرت. خوشحال باش، به دوربین نگاه، بترس. اگه چیزی میترسی، هر کسی از یه چیزی، من مثلا خودم از تاریکی و تنهایی میترسم. آفرین. لجبازی کن، با دوربین داری لجبازی میکنی. اصلا از کسی که اینجا ایستاده خوشت نمیاد. باهاش قهری. وقتی قهریم چه رفتارایی داریم؟ اخم میکنیم، نگاش نمیکنیم، رومونو برمیگردونیم. مرسی. لطفاً دست بزنیم برای صبحان. متشکرم صبحان، مرسی، خیلی خوب بود عزیزم. صحبتی داری؟ دوست داری چیزی بگی؟ بله. بفرمایید. من خداحافظی میکنم که منو دیدید، خیلی خوشحال شدم. ممنونم. مرسی که اومدی عزیزم، خیلی خوب بودی. آفرین. شما توانش رو داری برای اینکه وارد دنیای بازیگری بشی. اصلا توی مراحل اولیه خواهش میکنم بچه‌ها رو قضاوت نکنید، خورده بهشون نگیرید، هیچ وقت، هیچ زمانی. همیشه برای شروع کار حتما بچه‌ها رو تشویق کنیم. شاید از نظر شما خوب و بد با تشخیص ما که حرفمون اینه توی این کار خیلی متفاوته. بنابراین صبحان، من میدونم که تو میتونی، خیلی خوب بودی. آفرین. بچه‌ها لطفاً تشویقشون کنی. مرسی صبحان جان، میتونی بشینی عزیزم. ممنونم، مرسی که اومدی. بفرمایید، میتونی بری پایین سر جات بشین. مرسی. خب بچه‌ها حواستون به من باشه لطفاً. خب ما تونستیم، بشین صبحان جان، ما تونستیم که به عزیزان تفاوت بچه‌هایی که علم بازیگری رو دارن و بچه‌هایی که هنوز علمی در بازیگری ندارن رو تفاوتش رو نشون بدیم. قطعاً عزیزان هم از اینجا شروع میکنن و به مراتب میتونن پیشرفت کنن و به جایگاهی که باید برسن با دانستن علم، تمرین، تکرار و تلاش. من مهرنوش دارا خیلی خوشحالم که با برنامه دیگری از تخت سیاه با پلتفرم سینماک در خدمت شما عزیزان بودیم. من بی‌صبرانه منتظر ویدیوهای یکایک شما عزیزان در رابطه با درس‌هایی که هر پایان هر قسمت در بازیگری به شما عزیزان میدیم هستم. امیدوارم که به زودی زود شما عزیزان رو ببینم و به خدای بزرگ میسپارمتون. خدا یار و نگهدارتون باشه. قطعا ما راههای ارتباطی رو بهتون اعلام میکنیم، ارتباطی با ما رو. امیدوارم که همیشه شاد و موفق و سرزنده باشین. خدا یار و نگهدارتون تا برنامه دیگر. خداحافظ.